شخصی هم که الان اینجا ایستاده قاتل پسرتونه. یه نفر هر چقدرم قدرت و اختیار داشته باشه تو دادگاه خدا نه به شاهدی نیاز داره نه به اعتراف کسی. یه پسرمو از دست دادم، نمیخوام یه پسر دیگه هم از دست بدم. दुनिया में क्या बाकी रहा क्यों जाने ख्वाहिश करे तू दिल लगी की منم خیالم راحت نمیشه و جمالم خوشحال نمیشه دختر. شامیر زندگی من دیگه اون زندگی نیست که حوری قلب. من الان فقط اسمم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.